کارهایی که شما مردم انجام میدین که خمستان هم میگین به مراجع میدید، این یک بدعته. هیچ حدیث و هیچ روایتی نداره که شما خمس به مراجع بدین. اینا دروغ میگن این پدر سوخته. من روحانیان غرب کابل را الان از اونا میخوام که شما پدر سوخته ها یکیتان بیاید با من یک روز صحبت کنید. این فتوایی که سیستانی داده، آقای خویی داده که دادن خمس به مرجع تقلید واجبه که اگر ندهید ایراد دارد. این کجای حدیثش؟ خب شما به خاطر پول مال مردم اون مرجع اعلای شما خویی این فتوای دروغ را میداد. یک حدیث یک روایت نداره. اون مرجع اعلای شما آقای سیستانی، آقای وحید خراسانی این فتوای قلابی را میداد. نص ندارید، از پیش خود فتوا میدید و از مردم پولشان را میگیرید و این چیز ظلم بالاتر که از اونا میگیرید، بعد هر جایی سلسش مال شما 2/3 دیگرش کجا خرج میشه اون نمیشه معلوم نیست. بعدش هم شما میگید که اگر ندید گناهکار میشه. این مردم بیچاره رو از ایران پولم میگیرید شما. پس برادران و خواهران من گوش کنید که این خمس دادن شما به مراجع و وکلای مراجع این بدعته و این حرامه و این کار را انجام ندید. درباره خمس برادران و خواهران من، بله روایات زیادی وارد شده که خمس اصلا حلاله، شیعیان لازم نیست خمس بدن. بعضی روایات وارد شده که خمس باید داد و در بین این روایات کدامش آدم باید عمل بکنه؟ اهل بیت علیهم السلام فرمودن به هر کدامش عمل کنید، این دست خود شماست. کسی که خمس ندهد بگوید اهل بیت علیهم السلام اون را حلال گردانیده، این پیش خدا عذر دارد، چون خود اهل بیت علیهم السلام فرموده در روایات زیاد که خمس حلاله. پس ندهید، هیچ ایرادی نداره. کسی هم که بگوید بهتر حالا من خمس میدم، چون در روایات آمده که باید بدهید، چون اختلاف در روایات، خمس بدهید. خب اگر دادید این را چگونه خرج میکنید؟ این را به عنوان صدقه از جانب امام زمان علیه السلام در کار خیر خرج میکنید. خب نه اینکه به مراجع بدید، به عنوان صدقه از جانب امام زمان علیه السلام در کار خیر خرج میکنید. این مصرف خمسه که در روایات و احادیث آمده. خب سر سالم نداره. خب کسی که سر و سال نداره با این بیانی که کردیم این ایرادی آنچنانه ای نداره. درست شد؟ در خانه خودش هم بنشینه ایرادی نداره. خب